اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تمام توقدنی والا را سلام عرض منم. امروز منجی خانه قوما آمدم که اینا مالی حالت از نا بسیار خراب است. ای خواهر از مو شویشی چوکیداری منشاو روز تیمم دا شادی حال دا اسکولا ایسون مسون جدوجهد منا تا کدو منا لیکن خرچ از نا پورا نموشه چرکی دادی از مو خواهر از مو اینا شوگرم است اور همیتر مختلف دیگه مرزام داره. اول خود دعا گو هستم که پروردگار به حق بیمار کربلا اینا را کاملا شفا عطا کنه. لہذا اینا کمک شما را در کار داره. کت خودون از نامالی گپ میزنی. سلام علیکم دادای. سلام برار. چی اول دارین؟ خوب هستین؟ خانه خیریت تمام؟ کرم پروردگار است. کرم پروردگار است. اینی ویدیوی شما را جور مونم شما درباره خو مردم را بگین. بس یار کس که کت شما ویدیوی شما را توخ کد اگر اونا مخیر از رات دل چی رحم آمد امکان داره کچم کمک کنه. شما چی بیماری دارین؟ مادر مرض چی است؟ چی شده؟ زخمای پای تو چی موگه؟ پایایم زخم شده، شکرم بله 365 دیگه ریماتیزم هم دارم دیگه اون کم خونم مگه خون تکتا خلاص داره. ریماتیزم هم دارم دیگه ویتامین جانم مگه خلاص با کلیت نمانده. در بولان 2-3 دفعه هم در پیسه نداشت پدر رفتم هم دامه پیسه رکشر نداشتی رفت نقصه هم دون چی داد 1-2 تخت گولی شوگرم دون داد دیگه نقصه آوردن خانه پرتک دوایایخ نگرفتی؟ نه پیسه نتونستن دیگه پدر رفتی پیسه رکشر نداشتی دیگه اون رفتی خونم تست کرد گفت تو شکر تو بلنده. پدر رفتم آمدن پیسه رکشر نداشتی دوا گرفته نتونستم. چند اولاد دارین دادای؟ برار جان یک دنه درام یک دختر داره. خو یک دختر هستن؟ آره دیگه. خب مرتکه شما خمو چوکیداری مونه دیگه شاو 2018 ورخ ما مینگرنم ده بلاک 1 ده بلاک 3 چوکیداری نه شاو نه روزانه دسکول اونجا هم ده. خب ده خود شادی حال اونجا که مرای پیسه میسه ده گیر نمیه دیگه کلمتی هست بیل مل قدر میه در مید نمیشه که پاکت گولی بگیر. خو اینالی شما برای مردم چی موگین؟ امی خواهرها مادرها برادرها که در ویدیو رو توغمونه برای از نا شما چی پیغام میدین؟ برادرهای خوارای خمشی نقص خدا ور نگاه کنه جان جار بیدیه دیست از مر بگره ما غریب شما یا خدا دیست از ور بگره ما میتر شوگرم بلنده دیگه مگه تو باید تو تداویش نی تو غذای سیه بخوری که تو دوا بگیری بخوری که جارش نی سر پایش نی دیگه ما این میتمندم پیمندش دم دیگه میتمندش نمار کتاب آلنه اما از برادرای خواست خوارای خواست مخص چیزنم خدا ور نگاه کنه خدا جان جور بیدیم دیستم بگیره که ما هم زیروز برشنم. ای زخمای پای خورم بزیتر علاج مونی ده خانه یا ده گرده؟ نه دیگه چیز خیلی علاج کنم برار جان دیگه خیلی نی دوانی دکتر گفت تو باید یار تو دوا و نزنی که اوت منظبته میشاره تداوی کنی دیگه دکتر اون تو مگه ماست کجا تداوی کنم میره صحیح مگین مادرم برار جان دیگه اون توان یک تخت گولیر ندارم که بیرم دیگه و مگه تو باید تداوی کنی بله بندای ناخون منی شکرتای نی ناخون من یعنی پارسال تبالی یعنی سیاش دیت یعنی البسه از بله ناخون بالشته ایتونی پارسال دنی رنگ ناخون بدلشته نشته سیاش دم گیز بین رفته ناخوند دیگه نی پای دیگه من زخم شده دیگه مگه تو باید یار تداوی کنی که یا بله بندای یعنی بندای نی اتفاق استغنا سیاش داد تک مخرم مره مزینجی که میشتین ده کرایه؟ نه مخیر تو گفته که میتر بیشن دیگه باور خیر بیدیم چیزی کرایه نداره دیگه برار دیگه نداره پیسه امی یک اتاق دیگه؟ یک اتاق بیل میل رفته 2 تقسیم دیگه بیل یا بیل برق صحیح است بیل گاز دیگه خدا اونا را اجرش بیده مادر آره خدا خیر بیدیم مسافرانش نگاه کنه خدا جان جور بیدیم الهی امین امین بسیار کتا کار است که مطلب دیگه کرایه نمیگره نه
دوستای گل خواهر شما گبایشر گوش کردین، حالات زندگیش را دیدین. این یک کمره ایرم صاحب اولین جشنده دیگه آدمی خوب است، از اینا کرایه نمیگیره، لیکن هم بیل بجلی بیل گیس که بسیار زیاد گران شده، امون برای ازنا بسیار مشکلات پیدا مونه. چرا مرتکه زی خواهر کی است در چوکیداری مونه شاوتیم و روز ټیم هم شادي حال د اسکول هر جای که گوریزه پیزه کارگیر مایا و مورا، لیکن خرجی ناجوری زیر بال نمیتنه. از تمام شما برادران ویدیو رو توغ منین، گزارش همی است که زیاد سے زیاد شیر کنین ویدیو را، و خودون شما اگر استطاعت دارین وس دارین که کدزی خواهر از ما کمک شونین بسیار خوب گپ است برای دنیا و آخرت شما انشالله خوب است. ما نمبر زیر که در شما شیر منم 0312 83 77 827. اینی نمبر زی شوهری ازی خواهر نمبر شسته، هر غیت اگر کمک کدنی بودین که دزی خواهر دیگه نمی نمبر شسته، یک مرتبه بسم مگم تا که یاد دهانی شونه برای شما ذهن نشین شونه 0312 83 77 827. دیگه دوستای گل بسیار حالت ازی خواهر از حساب مالی اقتصادی بسیار خراب است. ما که رفیق هم اینجا مادوم اینا مرا درباره ازنا گفته بود، واقعا که برای ازنا بسیار مشکلات است دیگه. اینا بیل میل و غیره را بسیار د مشکلات پرامونه، کجا که دوایی ازی خواهر شونه یا فیسی تعلیم دختر شونه بسیار مشکل است برای ازنا. شما گزارش همی است که د صدقه پنجتن پاک و د صدقه آیمه طاهرین که دزی خانواده که دزی خواهر ازمو کمک کنین. بسیار تشکر و ویدیو را زیاد سے زیاد شیر کنین. خدا و مولا شما را سلامت بیله. خدا حافظ، جور باشین.